جواب اینه که نه، زردچوبه فقط یه رنگ دهنده غذایی نیست. دانشمندا بهش میگن طلای زرد سلامتی. تحقیقات دانشگاه UCLA نشون داده ترکیب فعال زردچوبه یعنی کرکمین میتونه حافظه رو تا 28% بهتر کنه. از طرف دیگه دانشمندا کشف کردن همون ترکیب میتونه جلوی رشد سلول‌های سرطانی رو هم بگیره. حتی در دوران کرونا مطالعه ها نشون دادن کرکمین میتونه فعالیت ویروس‌ها رو تضعیف کنه و باعث کاهش روزهای بستری بشه. یعنی یک ادویه ساده در آشپزی تبدیل شده به موضوع تحقیقات جهانی در مقابله با بیماری‌های خطرناک. اما نکته مهم اینه که جذب کرکمین پایینه. پس اگه میخواید واقعاً از زردچوبه حداکثر سود رو ببرید، همیشه همراه با فلفل سیاه مصرف کنید تا چندین برابر جذب بشه. پس یادت باشه، زردچوبه فقط رنگ غذا نیست، یه سلاح مخفی برای سلامت مغز، قلب و ایمنی بدنه. و قانون طلایی تناسب پلاس اینه که هر وقت زردچوبه میخوری، یه مقدار کوچیک فلفل سیاه کنارش بریز. همین کار ساده میتونه قدرتش رو چند برابر کنه. این ویدیو رو ذخیره کن و برای کسی بفرست که فکر میکنه زردچوبه فقط یه ادویه معمولیه.